واذکروا نعمت الله علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمته اخوانا. این قسمت آیه درباره اوس و خزرجه. انصار اهل مدینه، دو قبیله بزرگ اوس و خزرج از عرب و سه قبیله بزرگ یهود در یثرب زندگی می‌کردند قبل از قدوم رسول الله صلی الله علیه وسلم به یثرب که بعد شد مدینه منوره. قبیله بنی نظیر، بنی قینقاع و بنی قریظه و دو قبیله عرب بزرگ اوس و خزرج. قبیله اوس و خزرج سالهای متمادی با همدیگه سر یک بز و یک گاو شاید خونریزی میکردن، به جنگ به هم میرفتن و همدیگه رو فنا میکردن. از همون اوس و خزرج انصار اهل مدینه درست شد، نصرت دهندگان دین خدا و نبی خدا. و یکی از اونها ابو ایوب انصاری بود که این افتخار نصیبش شد که در روز اولی که رسول الله صلی الله علیه وسلم وارد یثرب بشه، اساسیه رسول الله را از روی شتر برداره، مخفیانه ببره خونه بذاره. رسول الله صلی الله علیه وسلم هر کسی دستش میگرفت، یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تا خانه تو درست میشه مهمان من باش. اون یکی دستش گرفته، اون یکی دستش گرفته. رسول الله صلی الله علیه وسلم حیران شد که جواب لبیک رو به کدوم یکی بده. بعد دید که نمیشه، نگاه کرد که اساسیه شترش نیست. گفت هر جا که اساسیه شتر من اونجاست، من مهمان اون خواهم شد. ابو ایوب از خوشحالی نمیدونست چه کار بکنه. تو به ذهنش رسیده بود که یه واشکی بره اساسیه رو بگیره تو خانه خودش بذاره. زیرکن، خوب فکر میکنن. همونطوری که بعضی بازارها میگن این جنس نون توشه کار میکنه، اونا تو فاز دیگه بودن. نون توشه، رسول الله مهمانش باشن. ابو ایوب انصاری، اونهایی که نصرت دهنده دین خدا و رسول خدا و مهاجرین بودن در مدینه، میگه به یاد بیارید نعمت خدا بر شما اوس و خزرج انصار اهل مدینه که به خاطر و کنتم و اذکروا نعمت الله علیکم، نعمت خدا رو به یاد بیارید. اذ کنتم، آن لحظه که لب پرتگاه جهنم بودید. اذ کنتم علی شفا حفرة من النار. شفا یعنی لب پرتگاه، حفره یعنی سیاهچال جهنم. حفره یعنی سوراخ، اما اینجا به معنی چاله بزرگ، گودال بزرگ. دنبالش میگه جهنم. در لب پرتگاه جهنم بودید. نعمت خدا را بیاد بیارید. منظورش چیه؟ با اختلاف خونریزی که بینشون بود، لب پرتگاه جهنم، برادرکشی. بعد میگه فاصبحتم بنعمته اخوانا. پس با نعمت خدا، نعمت خدا چی بود که به اهل مدینه و اهل یثرب داده شد؟ بزرگترین نعمتی که خدا بهشون داد وجود رسول الله صلی الله علیه و سلم در یثرب. و همراه رسول خدا دین خدا و قرآن وارد یثرب شد. آتش فتنه اوس و خزرج را خاموش کرد. هر دو قبیله مسلمان شدند، بزرگانشان مسلمان شدند، قبیله هم تابع بزرگانشان بودند. الناس علی دین ملوکهم، مردم پیرو دین ملوکشون. آرام گرفتن، لذت بردن از این دوستی که به خاطر خدا و رسول خدا و دین خدا و نعمت خدا حاصل شد. دنبالش چی میگه؟ فاصبحتم بنعمته اخوانا. پس با نعمت خدا، اون همه برادرکشی و کینه و فتنه، با نعمت خدا با همدیگه برادر شدی. گر در یمنی چو با منی پیش منی، همونه. خود در عجبم که من تو ام یا تو منی، انما المؤمنون اخوه. با نعمت خدا با هم برادر شدید. ما هم اینجا دور هم با نعمت خدا با هم برادر شدیم. چقدر از دیدار هم لذت میبریم. واذکروا نعمت الله علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم. پس خداوند الفت انداخت بین دلهای شما.
فاصبحتم بنعمته اخوانا، با نعمت خدا برادر شدید با هم دیگر. و کنتم علی شفا حفرة من النار فانقذکم منها، بر لب پرتگاه جهنم بودی، شما را نجات داد، دستتون گرفت. کذالک یبین الله لکم آیاته لعلکم تهتدون. خداوند این چنین نشانه های قدرت ایمان را بیان می کند که چطوری بازدارنده از فتنه و فساد و نابودی و تباهی است و چنان بستانی از صفا و صمیمیت درست میکنه و چنین صفا و صمیمیتی بین برادران درست میکنه، بین هم نوعان درست میکنه که حد و حسابی ندارد.